سلام. توی این ویدیو میخوایم یک داده‌کاوی کوچیک توی صفحات HTML داشته باشیم و ببینیم که توی سی شارپ چطور میتونیم داده ها رو از صفحات HTML بیرون بکشیم. ما یه سایتی داریم به اسم موزیکفا که سایت خیلی خوبیه تو سبک آهنگ. میخوایم یه سایتی درست بکنیم که بیاد توی این صفحه و داده‌کاوی انجام بده و مثلا مقدار یا نام آهنگا و عکساشون رو مثلا بکشه بیرون و توی سایت خودمون نشون بده. یه پروژه بلیزوری ما اینجا داریم. شما اولین کاری که میکنید باید نودت پکیج HTML اگیلیتی پک رو نصب کنید. کار این پکیج داده‌کاوی توی صفحات HTML است. من اینو نصب میکنم. وقتی که نصب شد الان میریم توی پیج ایندکسمون، همه اینا رو پاک میکنیم، یه کد بیهایند درست میکنیم. تا اینجا اوکی. حالا ما میخوایم چیکار کنیم؟ میخوایم بریم تمام پست‌های صفحه اولش رو بگیریم و توی سایت خودمون نشون بدیم. پس اول نیاز به یه مدل کلاس داریم که داده‌هامون تو قرار بدیم دیگه، که بعد توی پیجمون نشون بدیم. پس میگید مثلا کلاس پست مدل، دو تا چیز داره، یه دونه نیم داره، استرینگ نیم، پروپرتی استرینگ، مثلا پیکچر یو آر آدرس آرت ورک موزیکشون و اسم موزیک که توی چیز قرار داره. این کلاسمون یا مدل کلاسمون. حالا یه متد می‌نویسیم passing task به اسم fetch. کارش اینه که بره fetch کنه. HTML اگیلیتی که شما نصب بکنید یه چیزی داریم به اسم HTML document که از HTML اگیلیتی میاد به نام document. HTML اگیلیتی رو میذاریم و بعدش باید document.load کنیم. از فایل HTML رو باید لود کنیم دیگه. ببینید اینجا میگه شما استرینگ HTML تو به من بده، یه استرینگ HTML. پس بعد ما استرینگ HTML رو اول بگیریم. چطور بگیریم؟ از طریق HTTP کلاینت به نام HTTP کلاینت مساوی است نیو HTTP کلاینت، بعد میشه string str یا HTML str مساوی است با HTTP کلاینت get string async. حالا میگه آدرس رو به من بده. آدرسمون چیه؟ musicfa.com. این آدرس اینجا از این هستیم که اویت فراموش نشه و بعدم سمیکار. الان ما استرینگ رو گرفتیم و بعد توی HTML اگیلیتی لودش میکنیم. HTML اگیلیتی خیلی شبیه لینک کار میکنه. ببینید من الان این سایت رو دارم دیگه. اوکی، من الان اینو F12 رو میزنم که دیباگ صفحه‌مون بیاد، اینسپکتش رو میزنم، میرم توی یکی از این پست ها، میرم اینجا بررسی میکنم، میبینم که بله، ببینید من الان آرتیکل وقتی برم روش کل این پست مربوط به این آهنگ من ببینید اینجا آبی میشه. پس در نتیجه من باید دنبال دامهایی بگردم که از نوع آرتیکله و مورد بعدی این که ببینید از نوع آرتیکله و مورد بعدی این که کلاس mf_pst روش داره. اوکی، من این دوتا شرط رو اگر بزنم تقریبا میتونم همه پستامو بگیرم دیگه. چون الان پست بعدی هم اگر بریم ببینید دقیقا همین شرط رو باید داشته باشه قاعدتا دیگه. ببینید هم آرتیکله هم همون کلاس رو داره. پس این دوتا شرط رو من دارم. میریم که این دوتا دامو از طریق HTML اگیلیتی پک بگیریم. میشه و posts مساوی است با document.nodes.descendants. این دقیقا همون چیزیه که با لینک برای ما کار میکنه. اینجا میگیم حالا ول کن، این تمام نودای کل سایت رو بهمون میده. حالا از طریق لینک، زبان لینک میایم برای شرط میذاریم، میگیم هایی رو به ما بده که کیو نیمش چی باشه؟ مساویه با آرتیکل باشه دیگه. درسته؟ نامش باید باشه آرتیکل. من اشتباه ننویسم. شرط بعدی دات وب کیو دات هز کلاسش. ببینید چه لابیره خوبیه. میگه و کلاس چی رو داشته باشه؟ آلت و تب. کلاسمونم MSGG و این کلاس رو هم داشته باشه. تا اینجا اون پست ها رو گرفتیم. حالا که پست هامون رو گرفتیم میریم سراغ شرایط بعدیم. حالا ما دنبال چی میگردیم؟ دنبال نامش میگردیم. این نامش ببینید دیتا آرتیست توی اتریبیوت در اصل گذاشته شده تو این سایت. افشین خان همه کسمی دیتا آرتیسته
و URL عکسمون هم توی دیتا کاوره. پس ما دیتا آرتیست و دیتا کاور باید مقدار اتریبیوتش رو بگیریم. پستا رو گرفتیم، حالا باید مقدار این دوتا اتریبیوت رو بگیریم. من اول یه لیست از پستم میسازم که توی ایندکس هم قرار رو این لیسته یه چیزی رو نشون بدم دیگه. میشه لیست پست مدل به اسم لیست پست، یه دونه نیو میکنم که لیست خالی باشه، اونور به نال اکسپشن نخورم. وقتی فچ صدا زده میشه وقتی لیست صدا زده میشه لیست پستم رو اول خالی میکنم که قبلی از توش پاک بشه. تا اینجا میاد. حالا اینجا باید یه دونه فور ایچ بزنم روی این پست هایی که گرفتم. میام اول یه دونه پست مدل درست میکنم. پست مدل همینجا مقدارش رو میزنیم، یا اینجوری چرا پیچیده‌اش کنیم، راحت‌ترش می‌کنیم، میگیم پست مدل به اسم پست مدل. حالا میگم پست مدل نیمم چی باشه. حالا باید اتریبیوت نیم رو بگیرم دیگه. نیمم چی بود؟ نیمم این بود. اتریبیوت دیتا آرتیست میشه نیمم. پس در نتیجه میگم نیمش میشه پست. ببینید دات get attribute value داره. بعد میگه مقدار این اتریبیوت از چه نوعی، میگم از نوع استرینگ. بعد میگه اتریبیوت اسمش چیه؟ اسمش چی بود؟ دیتا آرتیست. و بعد میگه اگر همچین اتریبیوت نداشت چی برگردونم؟ میگم خالی برگردون، یه مقدار دیفالت برگردون. یه همچین کاری رو برای پیکچر یورل هم انجام میدیم. اون تا اینجا به نام دیتا آرتیست تغییر میکنه به دیتا کاور. الان ما کاور رو گرفتیم، توی مدلمون گذاشتیم. حالا بعد این مدل رو توی لیست پستمون قرار بدیم دیگه. پس میشه لیست پست دات اد. تا اینجا اوکی. ما الان تونستیم از سایت بگیریم، پستا رو بگیریم، مقداری که میخواستیم اون پستا جدا بکنیم و توی مدلمون قرار بدیم. تا اینجا اوکی. حالا میریم توی ایندکسمون. اول اینکه دکمه فچ رو باید بذاریم دیگه. میشه فچ کلاسش رو میذاریم btn پرایمری. مشکلش میکنیم. بعد میگیم آن کلیک که شد فچ رو صدا کن. این دکمه. یه دونه خط میذاریم اینجا. فروش اقساطی ولش کن. یه دونه خط میذاریم اینجا و بعدش یه دونه من دیفلکس اینجا میذارم. دیفلکس فاصله دوتایی براش میذارم. فلکس رپش میکنم که چیز کنه. عرضشم 100 میذارم تا اینجا اوکی. حالا توی این یه فوریش میزنم. روی چی فوریش میزنیم؟ روی لیست پستمون که تون فچ پر کردیم. اوکی. بعدش قراره یه دیو برامون بسازه به این شکل. این دیومونم از نوع دیفلکس. دیفلکس یه گپ یکم میزنیم. الاین آیتم سنترش هم میکنیم. خب دیگه فکر نمی‌کنم اوکی همه چی. یه اسپن میذاریم برای تایتلش item dot name. یه دونه ایمیج میذاریم img. src چیه؟ item dot picture url. من الان اومدم قابلیتش هم گذاشتم توی ایندکسم هم نشون دادم. خب بریم ببینیم که این چرا ارور داده. خب بریم ببینیم که چه اتفاقی میفته. ران میکنم. این صفحه من فچو میزنم. بله ببینید چقدر قشنگ اومد. من فقط یه بوردرم اینجا بذارم که خوشگل‌تر بشه. توی آیتمام اینجا میزنم بوردر یک، بوردر داک. وقتی فچ میکنیم اوکی. چقدر ساده اومدم همه رو گرفتم و اینجا نمایشتن. به این میگن داده کاوی توی صفحات HTML. حسنا باشید تا ویدیو بعدی. خدا نگهدار.